تو داروخانه کار میکردم. یه روز مردی نسخه‌ای برام آورد که داروهاش مربوط به سقط جنین بود. اسم بیمار رو که دیدم: سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش اومدین. لطفاً برای حمایت از ما اگر کانال ما رو دوست دارین لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. روزی که با یه بچه 2 ساله مجبور شدم به خواسته زنم پای برگه های طلاق رو امضا کنم، مطمئن بودم که راه سختی در پیش دارم و قراره برا دخترم هم پدری کنم و هم مادری. مهناز همسر سابقم اونقدر رویاهای زندگی تو خارج از کشور روز و شبش رو یکی کرده بود که بالاخره بعد 3 سال کلنجار رفتن با من و خودش راهی رو انتخاب کرد که باب میل خودش و رویاهاش بود. دست آخرم به قیمت ترک کردن من و دخترش برای همیشه از ایران رفت و به آرزوش رسید. حالا دیگه من مونده بودم و دختر کوچولوم که بیقرار مادرش بود. منم به خاطر کارم نمیتونستم مدام پیشش باشم و مجبور بودم که طفلی رو به مادرم بسپارم تا ازش مراقبت کنه. اون روزا زندگیم به بدترین حالت ممکن مختل شده بود و هیچ چیز سر جای اصلیش نبود. من نه تنها نمیتونستم جای خالی مهناز رو برا دخترم پر کنم، بلکه از وظیفه پدریمم بر نمی اومدم و هر روز درجا می زدم. دختر 2 سالم با کوهی از حسرت و کم بود قد می کشید و من جای اون مادر بی‌عاطفه حسابی احساس عذاب وجدان می کردم و نمیتونستم دخترم که لایق بهترین هاست انقدر در حقش کوتاهی بشه. اون روزا مادرم به شدت مریض احوال شده بود و به خاطر عمل قلبی که کرده بود توانایی نگهداری از دخترم رو نداشت. خوب میدونستم و درک میکردم که فقط به خاطر آرامش روحی منه که داره اون شرایط و اوضاع رو تحمل میکنه. 1 سال بعد از اون شرایط، حالا دیگه با فوت مادرم دردی به دردم اضافه شد و دیگه مجبور شدم روزایی که مجبورم برم سر کار و دخترم تنهاست بفرستم مهد کودک و بعد از مهد کودک از خواهرم بخوام که بره دنبالش و ببره خونهشون تا شب برم دنبالش. حسابی همه چیز به هم خورده بود و بعد از یه مدت خواهرم خسته شد. یه روز به هم گفت تا کی میخواییم وضعیت آلاخون والاخونی رو تحمل کنی؟ وقتی که مهناز ولتون کرده و رفته دنبال زندگی و خوشگذرونیش تا کی میخواین زندگی رو تحمل کنی؟ این حرفای خواهرم خیلی برام غریبه نبود. حتی تو محل کارمم دوستا رفیقام به هم میگفتن که هنوز جوونم و تا دخترم هنوز کوچیکتره بهتره ازدواج کنم و به زندگیم سر و سامونی بدم. البته دروغ چرا؟ من خودمم بدم نمی اومد که زندگیم از اون وضع و اوضاع در بیاد. از طرفیم به خودم و دخترم حق می دادم که زندگی خوبی داشته باشیم. به خاطر همین با حرفای خواهرم موافقت کردم. خواهرم بعد از موافقت من دست به کار شد و چند نفری رو به هم معرفی کرد. چند روزی فکر کردم و از اون کسایی که خواهرم به هم معرفی میکرد اولویتم رو دادم به زنی که بیشتر از این که دنبال زیبایی و تیپش باشم که باب میل خودم باشه با دخترم رابطه خوبی داشته باشه که بتونه براش مادری کنه. در نهایتم بعد از پشتکار و رفت و آمدهای خواهرم 4 ماه طول کشید تا زنی که به عنوان همسرم انتخاب کرده بودم با یه عقد ساده وارد خونه و زندگیم شد و خیلی زود زندگی 3 نفره ما شکل گرفت. مبینا 3 سال از خودم کوچیک‌تر بود و قبلا ازدواج کرده بود و به خاطر بچه دار نشدنش شوهرش طلاق داده بود و بچه ها رو خیلی دوست داشت. با اومدنش به خونم خیلی زود و بعد از چند ماه ادعا میکرد که دختر من به قدری بهش وابسته شده
که حتی طاقت یک لحظه از دوریش رو نداره و میگفت این ازدواج و بودن دخترم فرصتی بهش داده که طعم مادر شدن رو بچشه. از همه مهمترین که دخترم هم حسابی بهش وابسته شده بود. من از اون دلتنگی و علاقه دخترم میتونستم حدس بزنم که چقدر رابطه بینشون خوب و عاطفیه و هیچ مشکلی وجود نداره. بعد از مدت‌ها اولین شبی که از سر کار برگشتم خونه، در و دیوار خونه تمیز بود و عطر غذا و چای تازه دم داشت دیوونم میکرد. اینا همه از برکت وجود مبینا بود. دیگه غذای گرم و خونگی داشتم و از همه مهمتر تازه داشتم معنی گرمه خونه کامل و بی‌نقص رو میفهمیدم. سر سفره گرم و صمیمی می نشستیم که هیچ وقت تو زندگی با مهناز تجربهش نکرده بودم. مبینا به معنای واقعی یه زن مهربون و همه چیز تمومی بود که همه جوره برای خوشحالی من و دخترم تلاش میکرد و میتونستم حالا دیگه بفهمم که تو انتخابم درست انتخاب کردم و موفق بودم. دختر کوچولوم روز به روز قد میکشید و بزرگ میشد و به جرأت قسم میخورم جوری که مبینا براش مادری میکرد، مهناز که مادر واقعیش بود لحظه ای براش مادری نکرده بود. بالاخره خدا جواب تمام محبت‌های مبینا رو با بزرگترین معجزه ممکن داد و در کمال ناباوری مبینا بعد از گذشت 1 سال بعد از ازدواجمون، در حالی که هیچ کس باورش نمیشد، باردار شد. حالا دیگه میتونست با پوست و استخونش طعم مادر شدن رو تجربه کنه. اون روزا دخترم تو 5 سالگی بود و کم و بیش عقلش میرسید. تو اون مدت انقدر به مبینا وابسته شده بود که میتونم بگم بیشتر از من بهش علاقه داشت. وقتی که فهمید قراره یه خواهر یا برادر کوچیکتر به خانواده‌مون اضافه بشه، حسابی خوشحال بود و خوشحالی دخترم از هر چیزی برا من با ارزش‌تر بود. از لحظه رفتن مهناز تنها آرزوم زدن لبخند و دلخوشی تنها دخترم شده بود. حس می کردم که هر چقدرم براش وقت و هزینه صرف کنم بازم کمه. دروغ چرا؟ خودمم به شدت چشم به راه بچه‌ای بودم که قرار بود از وجود زن خوشقلب و مهربونی مثل مبینا تو بغل من گذاشته بشه و از همه بیشتر برای مبینا خوشحال بودم که میدونستم چقدر برای اون بچه که لطف خدا بود انتظار کشیده بود. حالا دیگه به دنیا اومدن پسر کوچولوم نه تنها ذره ای از توجه و احساس مبینا رو نسبت به دخترم کم نکرده بود، بلکه برای اینکه دخترم احساسی کم بود نکنه بیشتر از قبل به دخترم توجه و محبت میکرد و من به معنای واقعی مبینا رو فرشته‌ای میدیدم که خدا به جای تمام نداشته هام به هم هدیه کرده بود. با به دنیا آمدن صبحان پسرم خانواده ما 4 نفره شد و من بیشتر از قبل کار و تلاش می کردم که همه اعضای خانوادم تو آسایش و آرامش باشن. اون روزا تو داروخونه مشغول به کار بودم که به لطف دوستی و آشنایی عموی مبینا و البته رو حساب تجربه و مهارتم برام دست و پا شده بود. صاحب داروخونه دکتر امیدی عموی مبینا بود. حسابی پارتیم کلوف بود و عموی مبینا هوامو داشت و میتونم بگم پول خیلی خوبی به هم میداد. همه خانواده مبینا مثل خودش یکی یکی آدم حسابی و مهربون بودن. انگار خوب بودن و مهربون بودن تو خونشون بود. آفریده شده بودن دست نیازمندا رو بگیرن و از خود گذشتگی کنن. من تمام محبت‌های مبینا رو به منظور داشتم و تمام تلاشم رو می‌کردم
تا خوبیاشو جبران کنم. اون روزا حسابی زندگی به هم رو کرده بود و خیلی خوشبخت بودم. خوشبختیمم از برکت وجود مبینا بود و نظر خدا. تو اوج خوشبختیم گاهی فکرم پیش مهناز میرفت و ذهنم درگیر میشد. گاهی با خودم میگفتم ای کاش ازش خبر داشتم و میفهمیدم با وجود اینکه من و دخترش رو رها کرد و رفت دنبال زندگی و آرزوهاش الان مثل من خوشحاله یا نه. البته با ظلمی که در حق من و دخترمون کرده بود زیاد مطمئن نبودم که زندگی خوب و آرومی داشته باشه. به شدت معتقد بودم که هر کی بالاخره جواب خوبی‌ها و بدی‌هایی رو که کرده میبینه و دیر یا زود تقاصشو پس میده. خیلی نگذشت که حاصل یه عمر اعتقادم و با تمام وجودم حس کردم و با چشمام عدالت خدا رو دیدم. درست زمانی که خانواده 4 نفره ما غرق خوشبختی و آرامش بود اتفاقی افتاد که فهمیدم خدا خیلی بزرگه و حواسش به همه چیز هست. هیچ خوبی و بدی رو بی جواب نمیذاره. روزی که مهناز من و دخترم رو از زندگیش بیرون کرد یه جوری قلبم شکست که آرزو کردم کاش یه روز بفهمه که با زندگی من و دخترمون چه کار کرده و ما رو یه جورایی نابود کرده که فقط بره دنبال زندگی و آرزوهای خودش. روزایی که دخترم خیلی کوچیک بود و احتیاج داشت سایه مادرش بالای سرش باشه، طفلی آواره این خونه و اون خونه بود و سر ترحم دیگران دست نوازشی به سرش کشیده میشد. از همه بدتر این که رفتن مهناز و قصه به هم خوردن زندگیم بیماری مادرم رو بدتر کرده بود و از غم آوارگی من و دخترم دغمرگ شده بود. من تمام این بدبختیامو از چشم زن بی‌عاطفه‌ام می‌دیدم که هیچ بویی از انسانیت که نبرده، هیچ بویی از احساس مادریم تو وجودش نبود. تو تمام این روزایی که مبینا در کنارم بود و برای دخترم مادری میکرد فکر مهناز بودم که با رفتنش گرچه جیگر منو آتیش زده بود اما باعث شده بود که بفهمم همه مثل هم نیستن و هنوزم آدمای خوبی پیدا میشن و دنیا قشنگیای خودشو داره. روزی که اون اتفاق افتاد یه جورایی تمام دلخوریام تموم شد و با اینکه خوشحال نبودم ولی به احترام عدالت و حکمت خدا سر تعظیم فرود آوردم و سکوت کردم. اون روزا مثل همیشه تو طبقات داروخونه دنبال داروها میگشتم و طبقات رو بالا و پایین میکردم و کیسه کیسه شیشه های قرص و شربت ها رو دست مردم گرفتاری میدادم که تنها امیدشون همون داروهای دست من بود. طرفای غروب بود که مردی با ظاهر آشفته و به هم ریخته وارد داروخونه شد و بدون معطلی سمتم اومد و نسخه‌ای که دستش بود دستم داد و آروم صورتشو آورد سمتم و گفت اخوی ببین میتونی این داروها رو برام جور کنی تا برم دنبال بدبختیم. خسته شدم از بس چند روز این داروخونه و اون داروخونه کردم. از خالکوبی‌های روی دست و گردنش و طرز حرف زدنش معلوم بود که چه کار است. راستش از هیبت درشت و نکرش ترسیده بودم و نگاهی به نسخش کردم و فهمیدم داروهایی که آورده داروهای سخت جنینه و میخواد سخت جنین انجام بده. رفتم سمت عموی مبینا که دکتر داروخونه بود و باهاش مشورت کردم. اونم گفت فقط یکی از اون داروها رو داریم و برای تهیه اینجور داروها باید بره هلال احمر و اونجا بهتر میتونن کمکش کنن.
همینطور که نسخه دستم بود نگاهی بهش کردم و در حالی که داشتم نوشته هاشو میخوندم چشمم به اسم بیمار افتاد و با دیدن اسم مهناز و فامیلیش مو به تنم سیخ شد و از حرکت افتادم. پاهام به زمین چسبیده بود. اون مرد با صدای بلند صدام میکرد و من همچنان تو شوک بودم. سمت مرد رفتم و ازش پرسیدم آقا این نسخه برای کیه؟ چه نسبتی با شما داره؟ اونم که فکر میکرد برای گرفتن داروهای کمیاب باید اطلاعات بده تا شک و شبهه‌ای باقی نمونه در جوابم گفت برا زن بی همه چیزمه. تو بارداریش فهمیده مبتلا به بیماری HIV و دکتر دستور سخت بچه رو داده و باید هرچه زودتر بچه رو بندازه. انقدر دلش پر بود که شروع کرد جلو چشم من و همکارم درد و دل کردن و گفت تو خارج از کشور بودیم که با زنم آشنا شدم و وقتی که برگشتیم ایران بعد از باردار شدنش با برملا شدن بیماریش فهمیدم که زنم خارج از کشور چه کاره بوده و چجوری خرج و مخارج خودشو در می آورده. باورم نمی شد. مهناز منو زندگیشو ترک کرد که به رویاهایی برسه که سالها انتظارشو داشت. حالا به جای رسیدن به آرزوش گند زده بود به خودش و زندگیش. اون مرد طوری از زن و زندگیش حرف میزد که شک نداشتم تا مهناز رو به خاک سیاه نشونه و انتقامش رو نگیره آروم نمیگیره. جلوی ما از شدت عصبانیت به مهناز زنگ زد و تهدید میکرد و خط و نشون میکشید که معلوم نبود چه خوابایی براش دیده و به خاطر اینکه زندگیشو نابود کرده زندش نمیذاره. حالا به خاطر خطای مهناز اون مرد آلوده شده بود و یه جورایی هممون بهش حق میدادیم. اونقدر کلافه و عصبی بود که با رفتن اون مرد از داروخونه تا چشم کار میکرد دور شدنش رو تماشا میکردم. وقتی که از نظرم ناپدید شد سرم و بالا گرفتم و چشمم و به آسمونی دوختم که خدا داره نگام میکنه. اون روزایی رو به هم یادآوری میکنه که خیلی دور نبود. مهناز تقاص بی مادر بودن دخترم و شکستن دل مردی رو داشت میداد که همه جوره‌ای پاش وایساده بود و برای خوشبخت کردنش هر کاری کرده بود. اما اون جوابشو به بدترین مدل ممکن داده بود. دلم براش میسوخت و با اینکه خیلی با خودم و دخترم نامردی کرده بود ولی راضی به این وضع و اوضاعش نبودم. بعد از رفتن اون مرد مدتها فکرم درگیر مهناز بود و نمیدونستم چه بلایی سرش اومده. حالا روز به روز دخترم و پسرم پیش چشام قد میکشیدن و دیدن بزرگ شدن و خوشحالی اونا کمی از درد و ناراحتیامو کم میکرد. مبینا بهترین زن دنیا و دلسوزترین مادریه که هم خودم و هم بچه هم میتونستیم داشته باشیم و با اینکه الان 7-8 ماهی از دیدن اون مرد میگذره ولی من نمیتونم هنوز سرنوشتی که برا مهناز رقم خورده رو فراموش کنم. حالا فکر میکنم به خاطر اون بلایی که سرش اومده از گناهش بگذرم و براش آرزوی آرامش کنم. دست تقدیر من و دخترم و غرق خوشبختی و مهناز رو غرق حسرت و عذاب وجدانی کرد که خودش باعث و بانیش بود. در حالی که میتونست برای دخترش مادری کنه دخترش رو ترک کرد و حالا باید برای همیشه حسرت مادر شدن و حسرت یه زندگی خوب و آروم روی دلش میموند و اینم تقاص ظلمی بود که روزی در حق من و دختر 2 ساله پاک و معصومش کرده بود. همراهان عزیز،
در صورتی که مایلید زندگی و سرگذشت شما با دیگران به اشتراک گذاشته بشه، میتونید از زیر همین ویدیو و گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشید. دوستان عزیزم، ممنون از اینکه با لایک و کامنت هاتون از ما حمایت میکنید. اگر به سرگذشت های واقعی دوستان علاقه‌مندید، میتونید از طریق همین ویدیو از طریق دکمه سابسکرایب و زدن زنگوله در کنار ما باشین و عضو کانال ما بشین و اولین نفر از ویدیوهای ما با خبر بشید. تا سرگذشت واقعی دیگه از دوستان عزیز، شما رو به خداوند می سپارم.